درود، وقتتون بخیر. امروز پنجشنبه 26 دسامبر 6 دی ماه در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به چارت بیت کوین و دامیننس بیت کوین، ببینیم جهت بازار میتونه به چه سمتی باشه توی این شرایط فعلی بازار که هستیم. بریم ببینیم که هفتگی بیت کوین به چه صورتیه. توی هفتگی بیت کوین بخوام در نظر بگیرم و ایچیموکو رو بخوام خاموش کنم که فقط از دید کندلا بخوایم یه نگاهی بندازیم، ما توی روند سودی هستیم و داریم روند سودیمون رو میریم. قدرت روند رو داریم. یک کوچولو از نظر دی آی ها ما قدرت روند رو از دست دادیم، ولی همچنان قدرت روند سودی برقرار هست. اما خب میام یکم از دست رفته، شرایط هم الان شرایط خاصی هست. ما مثل اینجاها که یه روند سودی داشتیم، یه چند تا کندل اینجا بازی کردیم، میتونیم اینجا رو هم در نظر بگیریم. خب 45 تا هم اون زمان عدد مهمی بود، این سقفه بوده، جایی بوده که ما انتظار داشتیم که رنج بزنیم و همینطور هم بوده. یه چند تا کندل قرمز زدیم، یکم رنج زدیم، اومدیم شادو کردیم. اینجا ADX قدرتش رو داشته، در عوض اینجا دی آی ها هم قدرتشون رو داشتن. حتی اینجا که مثلا ما داشتیم رنج زدیم، دی آی ها هم داشتن همین حرکت می‌زدن. الان مقایسه کنید با اینجا، ما اینجا نیستیم، با اینجا تفاوتی داریم. ما الان بازارمون با اینجا شباهت خیلی بیشتری داره. 45 تا با 100 تا یه شباهت قیمتی و حالا روانی داره. واسه همین دارم اینجا رو با اینجا مقایسه میکنم که در نظر داشته باشید. الان هم شباهتش همونجوره. ما میتونیم مثلا در حد چند هفته بوده، چند روز بوده، 56 روز بوده تقریبا. ما میتونیم در حد همین 56 روز، یعنی یکی دو ماهی که تعطیلات هست و تقلقه، البته 2 هفته‌ای همه چی به روال عادیش برمیگرده، ولی خب کریپتو رو من اسپام تا یکی دو ماه همینجوری بمونه، مگر اینکه واقعا یه خبر خاصی بیاد و به نظر من همچین اتفاقی هم ممکنه بیفته، هیچ چیز غیر ممکن نیست. پس در نظر داشته باشیم که اگه همین اتفاقی که اینجا افتاده باشه الان بیفته، ما حالت رنجی رو داریم که سودیه، یعنی تایم بالاترمون سودیه. بخوایم نزولی بشیم، بیاد اینجا، مثلا بیاد اینجا سقف و کف پایینتر بزنه و ما دیدمون نزولی بشه. در غیر این صورت ما همچنان دیدن سودمون رو داریم تا حالا زمانی که سودی باشیم همچنان باقی میمونه. از نظر ایچیموکو هم بخوام نگاه کنم به همین صورته. جاموندگی خطوط رو داریم، ولی خب خطوط دارن میرسن به کندلا. جاموندگی ابر رو داریم، جاموندگی 6093 رو داریم، یه گپ بین تنکان کیجن رو داریم، قدرت روند رو توی ابر داریم، ثبات روند رو داریم. همه اینا خب مثبته. اینجا رنج بزنیم برسیم به این ابره که ابرم بیاد بالاتر، یعنی اینجا برسیم به این ابره، بعد از اینجا پاشیم یه حرکت سودی بزنیم، کاملا لتس منطقی و شرایط مطلوبی میتونه واسه ما رقم بزنه. روزانه فعلا توی روزانه از نظر ADX قدرتی نداریم، از نظر دی آی ها هم همچنین قدرتی نداریم، چه نزول چه صعود. اینو در نظر داشته باشیم توی روزانه که ما الان از نظر حجمی هم حجمی نداریم. پس ما میتونیم به دو طرف حرکت داشته باشیم. پس زمانی که قدرت وارد شد، حجم وارد شد، حالا چه بالا چه پایین، با در نظر گرفتن دامیننس بیت کوین، با در نظر گرفتن USD دامیننس تتر، ما میتونیم جو پوزیشن رو باز کنیم. این دیگه ریسکش با خودتونه که حالا کدوم رو باز کنید و شرایط بازار چجوری باشه، یعنی خود بیت کوین موقعیت بهتر بده یا مثلا آلت کوین موقعیت بهتری بدن، یا حالا مثلا موقعیتی ها ما بتونیم روی چارتی پیدا کنیم، دیگه با خودتون میتونه باشه. فعلا توی روزانه که داریم میبینیم چارتو، خطوط تنکان کیجن صاف شدن، یک کراس نزولی اینجا برقرار کردن، کراس جابجایی نوع 2 هم بوده. اینجا شکست توسط کندلا صورت گرفته، اومده بالا خورده به فلت تنکان کیجن، دوباره داره ریجکت میشه. اینو تایم پایینتر من باید بیام تا تحلیلش رو بهتر واسهتون بگیرم. فعلا قدرتی نداریم توی ADX که بهتون گفتم، دی آی هم که قدرتی نداره. توی خطوط 63 و 93 گپی وجود نداره، چینش و کارت خطوط همچنان سودیه. توی ابر هم اگه بخوام دقت بکنم دارن جفت جهت هم حرکت میکنن. خب این دوتا دیدا بهمون میده یا میخواد قدرت روند رو بیشتر کنه یا بیاد یه سویچی انجام بده توی روزانه که لازمش زمان زیادیه که بخواد طی کنه، چون ابرم کلفته، کندلا باید بیان توی ابر و مثلا یه بازی انجام بدن که یکم مثلا زمانی ممکنه طول بکشه، ولی اگه خب بخوان این دوتا هم جهت هم حرکت کنن، سرعت و قدرت کندلا هم بیشتر میشه و ما بیشتر و زودتر میتونیم دید نزولا بگیریم تا مثلا محدودهای 80,000 تا میشه همچین اتفاقی بیفته. فعلا دیدمون میتونه بر این باشه که ما هنوز سقف و کف نداریم، با شکست این کفه
میتونیم دید نزولمون رو بگیریم. یعنی این اگه مثلا یه سقف و کف در نظر بگیریم اینجوری، هنوز دید نزول ندارم من، ولی بیاد کف رو بشکنه دید نزولم میگیرم نسبت بهش. 4 ساعته که گفتم اینجا مثلا بخوام تحلیل بگیرم واسهتون، توی 4 ساعته این حالا کاناله هست که به نظر من واکنش خوبی آنچنان نشون ندادیم، یکم چارتم شلوغه، فعلا نگهش میدارم ببینم در آینده باز واکنش نشون میدیم، اگه ندادیم که دیگه پاکش میکنم. فعلا ADX باز توی 4 ساعت هم قدرت نداره، یعنی تو روزانه قدرت نداریم، توی 4 ساعت هم قدرت نداریم. نشان از DI ها میدن که میخوان کلاس نزولی انجام بدن. اینجا کفیه که شکل دادیم، اینجا قبل از اینکه تعطیلی ها اتفاق بیفته ما تقریبا 5% رفتیم، ولی یک کندل 4 ساعته 4% حرکت داشتیم که به نظر من این بالانس قیمتی بود، یعنی یه همچین حرکتی زده شد تا قیمت با شرایط بالانس بشه. قیمت اگه اینجا می بود و تعطیلی ها رخ میداد اون بالانس رو نداشتیم. من اینا به عنوان بالانس قیمتی در نظر میگیرم. فعلا هم توی 4 ساعت ما رفتیم توی اپ یه نوسانی داشتیم، اینجا هم که فلت هاست جای مهمیه، خیلی هم سخته. اسپن بی که یه شیب رو به پایینی داره، اسپن آف فلته، این میتونه یا بیاد سویچ ها توی 4 ساعته واسه ما رقم بزنه یا بیاد مثلا باریکترش کنه. کراس برابری سودی صورت گرفته، کندلا اومدن وارد این گپه قرار گرفتن، کندلا نزولی ان، جای خوبی نیستیم که مثلا بخوام تحلیل آنچنانی واسهتون بگیرم. با شکست 100,000 ما میتونیم دید سعودی ببینیم و بگیریم توی بیت کوین. با رد کردن محدوده 97,000 تا میتونیم دید نزول داشته باشیم تا مثلا 96,000 تا، یعنی 1000 تا. باز از اینجا یعنی 1.5% تقریبا از اینجا باز میتونیم مثلا تا این محدوده ها یه پایینی دیگه بزنیم، لول به لول مثلا میتونیم پایینی ها رو داشته باشیم. فعلا دید آنچنانی نداریم. توی 2 ساعت سویچ اپ سبزه، هنوز کراستش از 393 اتفاق نیفتاده، یه گپی بین تنکان و کیجن اتفاق افتاده. شرایطمون اونجوری مناسب نیست که بخوایم روندی داشته باشیم، چون واقعا روند آنچنانی هم نداریم. اینجا مثلا اگه توی 2 ساعت می‌خواستید همچین پوزیشنی باز کنید، خب خیلی جای ریسک داشته، توی 5 دقیقه 15 دقیقه میشده. من یه پوزیشن روی LTC بهتون نشون میدم که من باز کردم، ولی خب ریسک داشته دیگه، جای مثلا حجم سرمایه رو کمتر می‌کرد. اینجا فعلا جایی نیست که مثلا بشه تحلیل آنچنانی کرد. اینجا مثلا میشه یه سویچی باشه، ما داریم مثلا به این سویچ برمیگردیم، بعد بخوایم مثلا پاشیم به بالا حرکت کنیم، مثلا میشه بگیم هست. فعلا دید آنچنانی نداره. بگم شکار چه اتفاق افتاده شاید، خب کندلا خیلی دیگه دارن سری میرن. از طرف ADX هم قدرتی نداره، DI ها هم که دارن میان که کلاس نزولی انجام بدن، میشیم دید نزولی ها بگیریم، باز مثلا بیایم اینجا ابر رو مثلا اینجا رد کنیم، بیایم مثلا رو به پایین حرکت کنیم، میشه این دیدم گرفت. دیدی هست که مثلا بشه بهش اتکا کرد. اینا مثلا بیام بذارم اینجا جای آره مناسبیه، کلی فلت هم داریم. اینجا هم که بازی های کندلا بوده. برم پیوت پوینت رو توی 15 دقیقه واسهتون بکشم که چند تا لول داشته باشیم. معمولا تحلیل کوتاه‌تر میشه چون جهتی هم نداریم. ایچیموکو هم من اینجوری تحلیل میکنم، اینا باید دقت داشته باشید که کف یه ترازو بذارید. من یه بار اینو بهتون گفتم، من دیدی بهتون نمیدم اونجوری که بخواید مثلا با حرف من ترید کنید. من دونه دونه اجزا رو بررسی میکنم، بعد کف ترازو رو خودتون باید بذارید دیگه. ببینید آیا مثلا این کراس تنکان قدرت داره، کراس ابر مثلا قدرت داره، شیب مثلا خطوط قدرت داره، دیگه کف ترازو با خودتونه که مثلا بخواید انتخاب کنید. من کسی نیستم که بخوام واسه شما انتخاب کنم، پس در نظر داشته باشید من دارم دونه دونه میگم بهتون که مثلا شرایط چجوریه، شما دیگه انتخاب کنید. الان توی 1 ساعته برم اینا رو بکنم. جهتی که میتونیم داشته باشیم، خب کراس تنکان کیجن داره نزولی برقرار میشه، ADX آنچنان قدرت نداره، DI ها کراس نزولیشون رو انجام دادن، اسپن بی فلت، اسپن آ داره رو بهش پایین با شیب ملایم حرکت میکنه. فلت ها اینجا داریم، حتی من این باکسر هم میتونم بیام پایین تر بذارم اینجا بذارم. کلی لول اینجاها داریم. سویچ اپ که اینجا صورت گرفته، من یه تحلیل زمانی برم روش. اینجا
اینجا رو در نظر بگیریم. میتونیم یه همچین چیزی باشه، مثلا یه حرکتی داشته باشیم، یا بیایم مثلا از اینجا صعودی شیم از اینجا دیگه نزولی شیم، یا مثلا بیایم اینجا که نزولی هستیم تا اینجا ادامه دار باشه و بعد از اینجا صعودی شیم. یه همچین اتفاقی میتونه بیفته و منتظر مون فعلا توی 1 ساعته میگن چینش و کارد همه چیز صعودیه، شیب خطوط که نزولی، فاصله اوکیه، کراس کندلا توسط خطوط صورت گرفته. بریم 15 دقیقه واسه رد کردن بخوام مثلا سیگنال بدن، بعد از همین 100,000 تا میتونیم لانگ بشیم. واسه شورت هم بعد از همین ابر میتونیم، بعد از میگم همین باکس سبرنگی میتونیم اقدام پوزیشن شورت بکنیم. فعلا چیزی برقرار نیست. توی نیم ساعته خط 93 داره با سرعت زیاد رو به بالا حرکت میکنه. یه گپ بزرگی اینجا واسه ما رقم زده. اینجا یه سویچ ابر داری، فکر کنم 33 تا زمانی روزانه هم بشه، ساعتی هم بشه. فعلا ما اگه همینجوری پرقدرت بیایم میتونیم از همینجا که داریم ریجکت میشیم همین الانش، ولی خب خیلی قوی نیست. بیایم مثلا اینجا بازی کنیم، اینجا بریم به بالا، اینجا مثلا یه پایینی بزنیم. شرایط دیگه خودتون متوجه بشین چجوریه، من دارم دیده رو بهتون میدم. ولی فعلا کراس جابجایی میشه گفت، جابجایی نوع 2 میشه گفت صورت گرفته. تا اینجا فرصت هست که خطوط کراس رو انجام بدن. فعلا با منتظر مون. ایدیکس هم حجم نداره، دی آی هم حجم ندارن و منطقه رنج دارن بهمون نشون میدن. بریم دامیننس بیت هم یه نگاهی بندازیم. توی چه اینجوریه؟ چرا چارت اینجوریه توی دامیننس؟ اینجا بذارید یه بار من ریفرش کنم چارتو، چرا اینجوری شده نمیدونم. درست شد فکر کنم. آره توی هفتگی که درسته، خدا رو شکر. فعلا ما توی این روند رفتیم، خوردیم به دقیقا همین کفه، به بالا داریم حرکت میکنیم. اینجا لولای مهم ما داریم ما، پس قاعدتا رد کردنش جای مهمیه واسه ما. فعلا اینا من بیارم بذارم پایینتر، اینجا بذارم. اسپن آ توی کوتاه مدت دید سودا بهمون نشون میده، اسپن بی فلت، ایدیکس قدرتی نداره، دی آی هم همینطور قدرتی ندارن، دیدی بهمون نمیدن. بعد از تقریبا رد کردن 60% میتونیم دید سودا بگیریم توی دامیننس بیت کوین. توی روزانه سقف و کفای بالاتر داره زده میشه. اینجا دیگه رد کردنش کاملا راحته، با رد کردن منطقه 59% دید سودا میگیریم. ADX قدرتش داره، دی آی ها قدرتشون دارن. حالا ADX همچنان اونجا قدرت نداره، ولی خب به اون صورت قدرت داریم واسه حرکت. بعد از رد کردن تنکان 5877 میتونیم دید سودا بگیریم. کراس برابری زودتر اتفاق افتاده. یه فلتی ها اینجا داریم که از قبلا بوده، سویچ اپ اینجا صورت بگیره، ما میتونیم یه روند سودی ها شکل بدیم توی روزانه. چه چارت توی تایم پوینتر اینجا خراب میشه. من ویدیو رو استاپ کنم یه ریفرش بکنم ببینم چه جوریه. فعلا پس همون رو داشته باشید. من رفتم چارت رو ریستارت کردم، دوباره اومدم، هیچ اتفاق نیفتاد. فعلا پس همین روزانه رو داشته باشید تا من ببینم مثلا چرا اینجوری شده. فعلا واسه نزول دید بخوام بهتون بدم، دیدمون بعد از همین باکسه یعنی بشکنیم تا این کفا بخوایم حرکت کنیم، یا مثلا سیفش بعدا میشه اینجاها. واسه لانگ هم که گفتم یه لول اینجا، یه لول هم اینجا تا این سقفا و حالا لولای بالاتر. نمیدونم این چرا اینجوری شده، من نمیدونم واقعا چرا اینجوریه. دیگه داشته باشید اینو دیگه. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. اگه نظر انتقاد دارین توی کامنت ها بنویسین. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونید دیسلایک کنید. روز و هفته خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.